اومدم گفتم پس باید مترجم رو نصب کنیم. مترجم اومدیم سریع نصب کردیم دیگه، روی دانلود پایتون زدیم چی شد؟ مترجم دانلود شد. گفتم فقط زمان نصب باید به این نکته ریزی دقت کنید. اونم چیه؟ این تیک اد تو پتر رو گفتم حتما بزنید. اگر نزنید بعدا امکان داره به مشکل بخورید. درسته؟ اصلا مهم نیست. تیک پایینی باید خورده باشه. روی اینستال میزنید نصب میشه. یعنی با نصب این مترجمه برای شما چی شد؟ نصب شد. دارم ریویو میکنم سریع. مترجم که نصب شد یعنی عملا اسم این مترجم اسمش چیه؟ پایتون. و اومدیم مترجم پایتون رو نصب کردیم. خیلی خسته است. و اومدیم گفتیم میتونیم الان یه مترجمی داریم که میتونه کدهای ما رو تبدیل به 0 کنه، برای سیستم قابل درک کنه. مترجمی که نصب کردیم یه ابزاری بهمون داد به اسم IDLE، یعنی IDLE هم همراه مترجم نصب میشد. من گفتم زمانی که پایتون رو نصب میکنم IDLE هم نصب میشه. یه 1.5 ساعت سنگین داریم ما با من باشه. زمانی که پایتون رو نصب کردیم یه چیزی برامون نصب میشه به اسم IDLE. این محیط IDLE محیطی که من میتونم کدام رو داخلش بنویسم. کلیک کردم و IDLE آوردم بالا، روش کلیک کردم اومد بالا. برای اینکه کد بنویسیم گفتیم میایم روی فایل چی میزنیم؟ نیو فایل. اومدم روی منوی فایل نیو فایل زدم. یعنی من کدهام رو داخل کجا می نوشتم؟ داخل نیو فایله. درسته؟ اومدیم گفتیم میتونیم وریبل تعریف کنیم. تعریف وریبل چطوری بود؟ اسم وریبل مساوی داده. این نحوه تعریف وریبل بود. یه ظرف. راجع به ظرف صحبت کردیم. گفتیم ظرف چیه؟ توی دنیای واقعی برای اینکه داده ها رو نگهداری کنیم نیاز به چی داریم؟ ظرف. میگم این قوطی ماسته، این قوطی چاییه، این قوطی فرض کنیم شکره. تو دنیای واقعی برای نگهداری داده نیاز به ظرف داریم. توی برنامه‌نویسی هم همینطوری، برای اینکه داده نگهداری کنیم نیاز به چی داریم؟ ظرف. بعد ظرف تعریف کنم واقعا. اومدم ظرفا رو تعریف کردم. اسم ظرفمو چی گذاشتم مقدار نام برابر با چی؟ 12. توضیح میدم. یه ظرف دیگه تعریف کردم، نام 1 برابر با چند؟ 14. گفتم جنس ظرف بالایی اینت اصطلاحاً. در مورد کامنت صحبت کردیم. درست میگم؟ توضیحات بود که توی کد مینوشتیم. اسم ظرف نام جنسش چیه برای من؟ اینت. اینت نماد چی بود؟ عدد صحیح. اگر عدد اعشاری بود جنس ظرف هم چی میشد؟ عدد اعشاری میشد. درست میگم؟ و بعدش اومدیم اینجا گفتیم میتونیم گاهی اوقات جملات رو نگهداری کنیم. جملات رو داخل چی نگهداری می‌کردیم؟ دابل کدیشن یا سینگل کدیشن، فرقی با هم نداشت. جمله میتونست هر چیزی داخلش باشه، برای مهم نبود. اینا رو هم با هم یه نگاهی انداختیم. داخل دابل کدیشن ما میتونیم جمله‌ای رو به کار ببریم که وسطش سینگل کدیشن. آره، میثم سینگل کدیشن روش اینجا های مهمه، اهمیتی داره. و بعد اومدیم راجع به چاپ شدن صحبت کردیم. دستور چاپ رو دیدیم، پرینت بود که گفتم من میتونم داخلش هر ظرفی رو قرار بدم، بگم پرینت کن نام 1 رو. برای اجرا شدن گفتم روی ران میزنیم، ران ماژول، و چیکارش میکنیم؟ سیو میکنیم. اول میگه یه جا سیوش کن فایلم رو. میام اینجا یه سشن شماره 02 ایجاد میکنم، داخلش اسمشو میذارم سورس و یه فولدری هم ایجاد میکنم به اسم مووی. سورس رو انتخاب میکنم، اینجا اسم اگزمپل همو میذارم سشن شماره 02 اگزمپل شماره 01.py. سورس های جلسه قبل رو دارید یا نه؟ مهم نیست ببینم. از این جلسه لطفا یکی سورس ها رو بیاره که کل سورس ها یه جا براتون باشه. بین برای ازتون میگیرم. اوکی؟ .py هم نیاز نبود بذاریم دیگه، درسته؟ سشن شماره 02 اگزمپل 01.py. برنامه سیو شد و اینم خروجی برنامه. چون گفتم چیو چاپ کن برای من نام 1 رو. چند رو چاپ کرد؟ 12. برنامه مسخره‌ای نوشتیم. یه تمرین بهتون داده بودم، درسته؟ تمرین چی بود؟ نداده بودم. در مورد اند هم صحبت کردیم دیگه. اند آخرش چی بود؟ پیش‌فرض بک اسلش بود که میتونستیم چیکارش کنیم؟ تغییرش بدیم. این اینتر میشه. اگر نمیذاشتیم هم خود بک اسلش ام بود دیگه، درسته؟ من واقعا باید یه فایل ایجاد کنم، کدومو داخل اون فایل بنویسم، اجرا کنم تا برنامه برام چی بشه؟ اجرا بشه. یه کنترل ام میزنم یا میام روی فایل نیو فایل، میخوام یکم کد بنویسم، با هم چک کنیم.
من توی جلسه قبل عزیزان اومدم بهتون یه چیزی رو گفتم که زمانی که شما کد می‌نویسید می‌خوایم یه داده رو چاپ کنیم، الزام نداره که داده داخل ظرف باشه. یعنی الان پرینت من نامو گذاشتم 12، میگم پرینت کن مقدار چندو؟ نام رو. ولی گفتم داخل پرینت میتونیم مستقیم هم یه داده رو چاپ کنیم. یعنی مستقیم چی رو چاپ کنم؟ 12. یا بیام مستقیم چی رو چاپ کنم؟ مقدار 3 و 14. یا بیام بگم مستقیم برای من چی رو چاپ کنم؟ مقدار میسم. یا بگم مستقیم چیکار کن؟ مقدار 2000 رو چاپ کن. حتی عملیات محاسباتی هم میتونم بذارم. وقتی عملیات محاسباتی رو میذارم اول اجرا میشه، جواب به دست میاد، بعد برای من خروجی چاپ میشه. درست شد؟ اینا رو صحبت کرده بودم دیگه. درسته؟ سیوش کنم سریع. سشن 02 اگزمپل شماره 02. اما پرینت هم میخوام یه برنامه ساده بنویسم. پرینت رو ببینم. پرینت هم یه مقدار زشت بود جلسه قبل. مینویسم برام چکش کنم. میام میگم برو برای من یه نامه 1 بگیر 12. به این علامت چی میگفتیم؟ اسایمنت چیکار میکرد؟ میگفت این 12 رو بریز توی این ظرف نامه 1. این به معنی برابری نبود، به معنی ریختن یک داده داخل یک ظرف. یعنی الان یه ظرف دارم به اسم نامه 1، داخلش چند ریخته شده؟ مقدار 12. یه ظرف دیگه ایجاد میکنم به اسم نامه 2، داخلش چند رو میریزم؟ 15. الان چند تا ظرف ایجاد کردیم؟ 2 تا ظرف. میخوام بگم حاصل جمع تفریق ضرب تقسیم رو چاپ کنیم. اوکی. ما اومدیم راجع به اسم وریبل صحبت کردیم. گفتم اگر اسم این رنگی شد حتما انتهاش یه آندرسکور قرار میدید. میگم سام برابر باشه با نام 1 به علاوه نام 2. زمانی که این اتفاق میافتاد همیشه توی اساینمنت اول سمت راست محاسبه میشد، ریخته میشد داخل سمت چپ. نام 1 رو با نام 2 جمع میکنه. 12 و 15 27. توی ظرف سام چی ریخته میشه؟ 27. میام میگم یه ظرف بگیر به اسم ساب، نام 1 منهای نام 2. یه ظرف بگیر به اسم مول، نام 1 ضرب در نام 2 و یه ظرف بگیر به اسم دیو برابر با نام 1 تقسیم بر نام 2. درست شد؟ خیلی ساده. چند تا ظرف ایجاد کردیم. زمانی که برنامه رو اجرا می‌کردم گفتم برنامه از اولین خط اجرا میشه دیگه. خط اول اتفاقی میفته. خط بعدی به اینجا میرسه نام 1 چند میشه؟ 12. به اینجا میرسه نام 2 15. خط بعدی اتفاقی میفته؟ نه. خط بعدی نه. به اینجا میرسه نام 1 و 2 رو جمع میکنه میریزه توی حساب. خط بعدی نام 1 رو از 2 کم میکنه میریزه توی حساب. خط بعدی نام 1 رو ضرب میکنه میریزه توی مول. خط بعدی نام 1 رو تقسیم میکنه توی دیو. درست میگم؟ میخوام حالا چاپ کنم. میگم پرینت کن برای من چیو؟ اول مقدار سام رو، بعد چی رو پرینت کن؟ مقدار ساب رو، بعد چی رو پرینت کن؟ مقدار مول رو، و در انتها چی رو پرینت کن؟ مقدار دیو رو. نوشتیم برنامه رو اجرا میکنم. میام روی ران ماژول رو میزنم یا F5. میگه اول سیوش کن. میگم باشه. سشن شماره 02 اگزمپل شماره 03 سیو. خروجی رو دارم میبینید 27 منفی 3 180 و چند 8. نمیشه همه این 4 تا رو داخل یک پرینت قرار داد. وایسید امروز بهش میرسیم راجع بهش صحبت میکنیم. این چیزی بود که ما راجع بهش صحبت کردیم. درسته؟ به صورت کلی. بعد قبول دارید چاپم خیلی زشته. خب 27 چیه؟ منفی 3 چیه؟ 180 چیه برای من؟ 8 چیه؟ یعنی برای من مشخص نیست که این چه چیزی رو داره مشخص میکنه. من میخوام قبلش یه جمله‌ای هم چاپ کنم. میگم چیکار کنم برای من؟ پرینت کن اول یه جمله چیه؟ سام ایز 2 نقطه. درسته. ولی الان اجرا که میکنم فهم میزنم سام ایز رو چاپ میکنه بعد اینتر میخوره. میخوام اینتر نخوره. 27 کجا چاپ بشه؟ جلوش. پس بعد اندو چیکار کنم؟ تغییر بدم. چون گفتیم اند مقدار پیش‌فرضش چیه؟ یه اینتره بک‌اسلشنه. میگم در انتها هیچ اتفاقی نیفته. حالا همین رو کپی میکنم میارم اینجا. حالا میخوام چی چاپ بشه؟ ساب ایز 2 نقطه. بعد میخوام چی چاپ بشه؟
مقدار مولیز دو نقطه و در انتها مقدار دیویز دو نقطه اجرا میگیرم. خروجی میبینید قشنگتر شد، یه لول بهتر شد ولی همچنان زشته. یه ایراد دیگه هم داره عزیزان این برنامه. قبول دارید اینطوری پرینت نوشتن یه مقدار سخته، یه مقدار اعصاب خورد کنه که هر داده رو باید توی یه پرینت چاپ کنیم. میخوایم ببینیم آیا نمیتونیم توی یه پرینت n تا داده چاپ کنیم. میخوایم با هم یه بررسی داشته باشیم. کاپیش میکنم میارم داخل یه فایل جدید، میندازمش اینجا. زمانی که میخواید چند تا داده رو چاپ کنید میشه توی یه پرینت هم این کار رو انجام داد. اول مثال بنویسم. نیمو چی میذارم؟ اسم زیبایی میسم. درسته؟ فامیلی چی؟ فامیلی زیبایی ایلکا. مرسی. خب میام اینجا میگم برو برای من نیم و فامیلی رو چاپ کن. حالت عادی اگر شما بخواید بیشتر از یه داده توی پرینت قرار بدید یه جمع بذاریم. گفتم بیشتر از یه داده. اسم وریبل رو می‌نویسم یک کاما. اسم وریبل یک کاما. اسم وریبل یک کاما. یعنی الزام نداره شما n تا داده رو توی n تا پرینت بذارید. داخل یه پرینت هم میشه اجرا بگیرم. سشن شماره 02 اگزمپل شماره 04. خروجی می‌بینید؟ ببینیم. یه بار پاک کنم دوباره اجرا کنم. این خروجی منه. توجه دارید؟ میسم فقط بینشون چی گذاشته؟ پیش‌فرض. یه دونه اسپیس گذاشته. این اسپیس هیچ ربطی به این نداره. یعنی اینجا شما 10 تا اسپیس هم بذارید باز اجرا میگیرید چند تا اسپیس میذاره؟ یه دونه. این انگار شبیه چی میمونه؟ شبیه اون رفتار پیش‌فرضی که راجع به اند گفتیم. یعنی یه رفتار پیش‌فرضی هست که میگه اگر شما بیش از یه داده میخواید چاپ کنید توی پرینت به صورت پیش‌فرض بین اون داده‌ها چی قرار میده؟ یه دونه اسپیس. من الان میخوام رفتار پیش‌فرض اسپیس خوردن بین داده‌ها رو چیکار کنم؟ تغییر بدم. یه چیز داریم مثل سپریتور یا جدا کننده. زمانی که شما سپریتور رو قرار نمیدی به صورت پیش‌فرض مقدار سپریتور برابر با یه دونه اسپیس. یعنی این چیزی که اومدم اینجا نوشتم با چیزی که الان دارم می‌نویسم هیچ فرقی نداره. این دقیقاً معادل با اینه که سپریتور چی باشه؟ یه دونه اسپیس. اجرا هم میگیرم خروجی بدم. واقعا فرقی با هم نداره. من یعنی الان میتونم دوباره این رفتار پیش‌فرض رو چیکار کنم؟ دوباره تغییرش بدم. یعنی میگم برای من زمانی که داری n تا داده رو چاپ میکنی بینشون چی بذار؟ 3 تا ستاره. خروجی بگیریم. میبینید؟ حواستون راجع به سپریتور به یه نکته باشه. سپریتور بین داده ها قرار میگیره و قبل از اولی و بعد از آخری قرار نمیگیره. خب اینجا یه نکته مطرح میشه. اگر من یه دونه داده داشته باشم سپریتور معنا داره؟ معنا نداره. یه دونه داده سپریتور معنا نداره. زمانی که بیش از یک داده دارم برای چاپ شدن بینش چی قرار میگیره؟ یه دونه اسپیس که من میتونم تغییرش بدم. ممکنه بخواید اصلا اسپیس بینش خانم نباشه؟ یداللهی برمیگرده میگه ممکنه اسپیس بینش نباشه. من میگم چرا ممکن نیست. میام سپریتور رو چیکار میکنم؟ خالی میذارم. حالا چی میشه خانم یداللهی؟ همه به هم چسبیده میشه. مشکلی هست؟ دارم تغییر میدم رفتار دیگه. اینجا ببین پیش‌فرض پایتون آره هیچ مهم نیست. ولی پایتون توی تمیزتر کد نوشتن اجرا بگیرم خروجی رو ببین فرق نداره. توی تمیزتر کد نوشتن میگه هر جا پرانتز داشتی، یعنی فقط راجع به پرینت نه، هر جا پرانتز داشتی بین دادا کاما بود قبل کاما فاصله نذار بعدش فاصله قرار بده. این کد نویسی تمیزتره. درست شد؟ از اونور برمیگردید میگید که آقا امکان است من n تا داده رو چاپ کنم شما بینش اینتر بزنی. میگم چرا نه. سپریتور رو چی میذارم؟ بک اسلش n. یعنی چطوری چاپ میشه؟ به این صورت. اگر دو تا بک اسلش n بذاریم چی؟ دو تا اینتر میخوره. غیر اینه؟ یعنی میتونم بگم بینشون اینتر بخور. درسته؟
حواستون به این نکته باشه سپریتور حتما بینشون قرار میگیره. نکته بعدی اینجا رو ببینید، این رو میگم بعد یه کدی رو مینویسیم. من سپریتور رو 2 تا ستاره میذارم، n رو هم قرار میدم. n رو چی میذارم؟ 3 تا دش. همیشه اول تکلیف این یه تیکه مشخص میشه، تکلیف این یه تیکه یعنی بینش اون 2 تا ستاره قرار میگیره. در انتها چی اجرا میشه؟ انده. یعنی n همچنان کجا اجرا میشه؟ در انتهاست. اوکی، سپریتور بین دادا تکلیف که مشخص شد چاپ شد، آخر برای من 3 تا دش قرار میگیره. مشکل دارید؟ دوستان مجازی مشکل؟ سوال ندارید یه منها بذارید. نکته بعدی حواستون باشه بعد از سپریتور n به هیچ عنوان اسم وریبل قرار نمیگیره. به هیچ عنوان شما اجازه نداری اسم وریبل اینجا بذاری یا بعد از این بذاری، یا هر چی وریبل داری قبل از سپریتور n میذاری. اوکی؟ دلیلش رو کی میفهمیم؟ ساعت 45 دوره بعدی که چرا چنین چیزی وجود داره. خب بریم برنامه قبلی یکم بهتر بنویسیم. کدوم برنامه؟ اونی که گفته بودم برای من میخوام 2 تا داده رو با هم جمع و ضرب و تفریق و تقسیم کنه، چاپ کنه. میام اینجا میگم برو برای من فایل اوپن کن. کدوم برنامه رو؟ سشن 4 3 بود بکنم. فایل اوپن سشن چند؟ 3. این رو کپی بگیرم، یه کنترل ام بزنم بندازمش اینجا. تو این برنامه که قبلا نوشتیم نحوه چاپمون اینطوری بود، خیلی زشت بود. هر کدوم از دادا رو توی پرینت میذاشتیم. من الان میخوام بهترش کنم. این اتکا رو پاک میکنم، میام اینجا میگم بعد اینکه سام ایز رو چاپ کردی خود وریبل سام رو چاپ کن. مشکلی هست؟ قشنگتر نیست؟ یعنی اول سام ایز رو چاپ میکنه، بعد برای من چی رو چاپ میکنه؟ مقدار داده‌ای که داخل ظرف سام هست. همین رو برمیدارم میریزم دور. اینجا میگم برای من چی رو چاپ کن؟ ساب رو چاپ کن. میام اینجا همین رو برمیدارم میریزم دور و میگم برای من چی رو چاپ کن؟ مقدار مول رو. و اون رو هم پاک میکنم، اینم میریزم دور. میگم برای من چی رو چاپ کن؟ مقدار دیو رو اجرا بگیریم. سشن شماره 0 رو اگزمپل شماره 0 5. جالب‌تر نشد خروجی من؟ همونا نحوه نوشتن هم جالب‌تر شده. درست میگم؟ یعنی برنامه برای من فرار خاصی نداره عزیزان. نحوه نوشتن کدام راحت‌تر شد. ولی بازم برمیگردید میگید که شاید آقا این کاری که انجام دادید جالب نیست. من میخوام خود اعداد رو هم ببینم چه عددی با چه عددی جمع شده 27. یه لول جالب‌تر. کپی کنم یه برنامه جدید. من اگر بخوام خود عدد رو چاپ کنم یعنی باید خود نام 1 رو چاپ کنم دیگه، درسته؟ بعد اینکه نام 1 رو چاپ کردم میخوام به علاوه رو چاپ کنم، ولی به علاوه که همینطوری چاپ نمیشه. چیکار کنم؟ استرینگش کنیم، درسته؟ یعنی بندازمش داخل کجا؟ دابل کوتیشن. الان قشنگ‌تر شد. یعنی الان نام 1 رو چاپ میکنه، بعدش چی رو چاپ میکنه؟ دقیقاً این به علاوه رو چاپ میکنه. بعد چطور؟ نام 2 بعد میگم چی رو چاپ کن؟ مساوی چاپ کن. درسته؟ اجرا میگیرم خروجی رو ببینیم. سشن شماره 0 رو اگزمپل شماره 06. جالب‌تر نشد؟ 12 به علاوه 15 مساوی با 27. داریم فقط روی خروجی کار میکنیم. ما کار میکنیم که برنامه‌مون چی بشه؟ همیستر بشه. یا برنامه برای من بنویسید. برنامه‌ای برای من بنویسید. 3 تا عدده 5 10 و 15 رو توی 3 تا ظرف نگهداری میکنی. بعد حاصل جمعش اولی به علاوه دومی به علاوه سومی، حاصل تفریقش اولی منهای دومی منهای سومی، حاصل ضربش اولی ضرب در دومی ضرب در سومی و حاصل تقسیمش اولی تقسیم بر دومی تقسیم بر سومی. رو چیکار میکنید؟ چاپ میکنید. فقط نحوه چاپتون میخوام تر و تمیز باشه دیگه. اوکی؟ مثل این شکلی که اومدم چاپ کردم.
اوکی 5 10 و 15 سه تا عدد 5 10 15 نیازی نیست. خب سه تا عدد 5 و 10 و 15 رو توی سه تا ظرف نگهداری میکنید، حاصل جمع، حاصل تفریق، ضرب و تقسیم رو چاپ میکنید. سیستم در اختیار شما. چند تا مشکلات رو بگم بعد شروع کنیم. عزیزان این کاما فراموش نشه. بچه ها قبل پرین مساوی نمیذارن، قبل پرین مساوی قرار نداره. کاما فراموش نشه. باز میگم هر کدوم اینه یه داده است تا به هر کدوم باید یه کاما قرار بگیره. بریم کد بچه مجازی رو چک کنیم به دور سریع، بعد برنامه بعدی رو بریم بنویسیم. بچه مجازی مرسی از همتون. آقای محمد نژاد، اول کد آقای محمد نژاد رو چک کنیم. من جلسه قبل یه نکته گفتم الزام به تعریف ظرف بعضی وقتا نداره. درسته؟ آقای محمد نژاد کاملا درست نوشته. یعنی اومده به جای اینکه ظرف بگیره برای سام، خود اون عبارت محاسباتی رو کجا گذاشته؟ اونجا گذاشته. درسته؟ یه نکته با هم ببینیم. یه تکمیل کد آقای محمد نژاد. من یه تیکر برمی‌دارم. میارم کجا میذارم؟ و اینجا چی میذارم؟ مقدار سام رو. به نظر شما توی تعریف وریبل توی جلسه قبل گفتم وریبل فضای برای نگهداری چند تا داده؟ یه دونه که بیش از یک بار میخوایم ازش استفاده کنیم. درسته؟ این تیکه دوم تعریف بود که گفتم بیش از یک بار میخوایم استفاده کنیم. سوالی که مطرح میشه اینه الان آیا از این سامه شما بیش از یک بار استفاده کردی؟ بیش از یک بار بوده؟ نه یه بار بوده. پس اگر بیش از یک بار استفاده کردی، اگر بیش از یک بار استفاده نکردی، میتونی این رو مستقیم اینجا بذاری. چون جای دیگه‌ای که من از سام استفاده میکنم؟ نه. اینطوری جالب‌تر نیست؟ ولی یه استثناء وجود داره. استثناءش همینه. من گاهی اوقات واقعا وریبلی تعریف میکنم که یک بار فقط ازش استفاده میکنم، اونم برای خوانایی بیشتر کدم. آیا این کد خواناتره یا اگر اینطوری بنویسم؟ اینطوری بنویسم. من اینطوری رو ترجیح میدم فقط برای خواناییشه ها. خب وگرنه کدی که آقای محمد نژاد نوشت اشتباه نیست. من برای خوانایی بالاتر کدم میام به این صورت مینویسم. میگم بگیر برای من اول محاسبات رو انجام بده، این حساب، بعد بعدی رو میذاریم مول، بعدی هم میذاریم دیو. اینجا یه تیکه رو برمیدارم میارم این بالا میذارم، این هست مول و بریم اینجا این یه تیکه رو برمیدارم اینجا میذارم. اینجا چی میذارم؟ مول. پایینم چی میذارم؟ با اینکه دارم قانون خودم رو نقض میکنم ولی برای خوانایی بالاتر از نظر من این کد ایدئال تریه، خواناتری عزیزان در نظر داشته باشید. مرسی آقای محمد نژاد، عالی بود. آقای احسان حاجیانی، آقای حاجیانی به این صورت نوشته. مرسی. نام یک، نام دو، نام سه. سام رو اومده به دست آورده. مرسی، ممنون، عالی، آفرین، خیلی خوب. خانم آقازاده، کد خانم آقازاده رو چک کنیم. خانم آقازاده اومده گفته نام یک، نام دو، نام سه. خانم آقازاده چند تا ایراد ازت میگیرم. اول اینکه قبلا هم گفتیم بین تیکه های کدم اینتر بزنم. تیکه اول تعریفه، تیکه دوم محاسبات، تیکه سوم چیه؟ چاپ شدن. چند تا نکته ریز بگم. گفتیم اونایی که رنگشون تغییر میکنه تهش آندرسکور قرار میدیم. درسته؟ نکته بعدی عزیزان،
قبل و بعد عملگرها یه فاصله بذارید برای خانه بیشتر کد. نکته بعدی عزیزان، بعد از کاما یه فاصله قرار بدید. باز هم برای چی؟ برای خانه بیشتر کد. حواستون بهش باشه. قبلش فاصله نیاز نیست عزیزان. این چیزایی که دارم میگم میثم ایلکا نمیگه، این چیزایی که توی داکیومنت های پایتونه. میگه آقا کد نویسی به این سبک کد نویسی چیه؟ تمیزتریه. دارم پاک کنم، من قبلش فاصله نمیدم، بعدش فاصله میدم. مرسی خانم آقازاده علی. خانم ساعت رو کدشون رو چک کنیم. یکی دو تا بچه‌ها بودن جلسه قبل مک داشتن، مشکلی که ندارید. ببخشید میشه من سوال بپرسم؟ بله چرا سام رنگی میشه؟ جانم. من بعد بعدش چرا سام رنگی میشه و من بعد بعدش من آندرسکور جلسه قبل بذارم؟ توضیح دادم خانم. ببخشید من چون نبودم ویدیو رو دیدم. اینجا رو ببینید. من یه سری بیلتین فانکشن ها و بیلتین تایپ ها توی پایتون دارم. بیلتین فانکشن توی پایتون. خب اینا هر کدوم یه رفتار خاصی دارن. اینجا میبینید یکی از این فانکشن اسمش چیه؟ سامه. درسته. جلسه قبل اومدم توضیح دادم. گفتم پایتون پیشنهاد میده. میگه آقا لطفاً اسم وریبل تو اسم بیلتین فانکشن یا بیلتین تایپ ها قرار نده. اگر قرار بدی خطایی نداری یا خانم آقازاده، خطایی برات وجود نداره. اما بعدها ساعت 40 دوره بعدی میبینی که اگر این کار رو انجام بدی احتمال داره کدت دچار خطا بشه. واسه همین خود آیدیالی داره بهت پیشنهاد میده. یعنی زمانی که سام مینویسی انگار داره بهت یه هینتی میده، میگه آقا این سامه یه رفتار از پیش تعریف شده است، تو حواست هست داری چی کار میکنی؟ واسه همین ما چون حواسمون هست تهش آندرسکور قرار میدیم. متوجه منظورم شدید؟ بله مرسی. بریم اما یه نکته جدید بهتون بگم. ما تا الان برنامه‌ای که نوشتیم برنامه تر و تمیزی بوده، مشکلی وجود نداشته. داده گرفتم، این داده هم بوده. یه فایل جدید باز کنم این براتون بمونه. سشن شماره 02 اگزمپل شماره 07. هیچی استاد، درست. اوکی درستش کن. خب اینجا باشید. ببینید بچه ها، من برنامه‌ای که نوشتم برنامه خوبیه. یه سری تعریف داده دارم، عملیات دارم و چاپ توی خروجی هم دارم، ولی داده های من داده ثابتیه. اصطلاحاً به این داده ها میگن داده استاتیک، ولی من میخوام داده هم چی باشه؟ داینامیک باشه. اوکی؟ یعنی میخوام داده رو از کجا بخونم؟ از ورودی بخونم. فقط قبل اینکه این مفهوم رو بهتون بگم، من دیگه با آیدیالی سختم کار نمی‌کنم، انداختمش دور. درسته؟ میخوایم بریم سراغ یه محیط جدید. یه محیط جدید میخوام بهتون معرفی کنم. ببینید عزیزان، شما میخواید نامه بنویسید. این تا ابزار هست برای نوشتن نامه. نوت، بعد چی؟ ورد، درسته؟ باز چی؟ باز چی؟ نوشتن نامه رو اکسل هم میشه. اونجا اکسل، درسته؟ من یعنی میتونم توی محیط‌های مختلفی چیکار کنم؟ نامه رو بنویسم. مشکلی وجود نداره. اما چه محیطی ایدئال تره برای نوشتن نامه؟ ورد، درسته؟ مسلماً ورد ایدئال تره. توی دنیای برنامه‌نویسی هم به همین صورته. کدی که ما می‌نویسیم تغییری نمی‌کنه. کد همین. بلکه هر ابزاری که داخلش کد می‌نویسیم یه سری آپشن در اختیار ما می‌ذاره. این تا ابزار برای انجام این کار هست. مثل پایچارت، مثل اتم، مثل وی اس کد، مثل نوتپد پلاس پلاس، مثل جوپیتر، مثل اسپایدر. اینا همه ابزاره. کدی که می‌نویسم دقیقاً همین کد است. فقط یه سری آپشن‌ها در اختیار من می‌ذاره. می‌خوایم توی این دوره با شما با وی اس کد جلو بریم. خب تا 2 سال پیش
من تا انتهای دوره بچه‌ها رو با آیدیالی پیش می‌بردم. پدرشون در می‌اومد. بسیار محیط سختی. با وی اس کد که آشنا میشید ببینید اصلا کلا داستان متفاوته. من توی وی اس کد جاوا درس میدم. توی وی اس کد سی شارپ درس میدم. توی وی اس کد وب پک درس میدم، ریاکت درس میدم. توی وی اس کد باز چی درس میدم؟ پایتون درس میدم. من کلا توی وی اس کد کار میکنم. این سلیقه است. یعنی شاید شما بری با یه محیط دیگه کار کنی. خروجی که میگیریم همینه. کلی هم که مینویسیم باز همینه، فرقی نداره. فقط انگار اون ابزار آپشن های بیشتری در اختیار من قرار میخوام با وی اس کد شما رو آشنا کنم و از الان به بعد یکم با وی اس کد کد بنویسیم. اوکی؟ وی اس کد رو روی سیستمتون باید نصب کنید. اینجا رو میاد، اینجا میگید دانلود کن برای من چیه وی اس کد. وی اس کد اصطلاحاً بهش میگن یک کد ادیتور. مایکروسافت یک محیط توسعه‌ای داشت مثل همین آیدی‌ای که باز کردیم به اسم ویژوال استودیو. پروردگار محیط‌های توسعه است ویژوال استودیو. بچه‌ای که سمت سی شارپ هستن خداوندگار واقعا محیط توسعه است. اینقدر آپشن داره، ابزار داره. یه تفاوتی وجود داره بین آیدی و کد ادیتور. ببینید آیدی همه جزئیات رو همراه خودش داره. اوکی. این زبانی که شما پایچار رو نصب می‌کنید، پایچار بهش میگن یه آیدی. همه جزئیات رو همراه خودش نصب می‌کنه. یعنی پایتون رو هم همراه خودش نصب می‌کنه. شما نیاز ندارید جداگانه پایتون رو نصب کنید. اما کد ادیتور یه محیط کاملا خالیه. هیچ چیزی داخلش وجود نداره. این وی اس کد رو که می‌خوایم نصب کنیم کد ادیتور آیدی نیست و حواستون باشه. میام اینجا اومدم دانلود کردم، گفتم مایکروسافت یک آیدی بسیار قدرتمند داره به اسم ویژوال استودیو. فقط حجمش هولوش 40 گیگه. بخواید دانلود کنید و نصب کنید. مایکروسافت اومد گفت که من میام همه اون ابزارها رو از روی ویژوال استودیو برمی‌دارم، یه محیط خالی ارائه میکنم. اسم اون محیط چی شد؟ وی اس کد شد. پس وی اس کد هیچ چیزی روش نصب نیست، کاملا خالیه. اومدم اینجا نوشتم دانلود وی اس کد، اومدم توی سایتش برای مک، ویندوز، لینوکس هست، دانلود میکنید. دانلود میکنید و نصب میکنید. همه رو هم نکست میزنید و هیچ تغییر خاصی نیاز نیست. از اون 40 گیگ تبدیل شد به چند گیگ؟ 94 مگ. خب پس واقعا همه چیزها انگار عروش شده، برداشته شده، خالیه واقعا. من نمیخوام دانلود کنم چون قبلا دانلود کردم و نصب کردم. گفتم برای نصبش همه رو نکست میزنید، هیچ تغییری ایجاد نمیکنید. اما بیام اینجا وی اس کد اولین بار که نصب میکنید و میاریدش بالا چنین صفحه رو میبینیم صحبت. اولین بار چنین صفحه میبینیم. این صفحه کاملا خالی. حواستون باشه زمانی که شما میایید وی اس کد رو نصب میکنید، این اگر وی اس کد من باشه، وی اس کد هم داره روی او اس نصب میشه دیگه، درسته؟ این وی اس کد منه. خود وی اس کد برای اجرای کدهای پایتون میاد از چی استفاده میکنه؟ از این پایتون ها. یعنی باید قبلش چی رو نصب کنی؟ پایتون رو نصب کنی، بعد بیایی چی رو نصب کنی؟ وی اس کد. وی اس کد خودش برای شما چیزی نصب نمیکنه. فقط مایکروسافت اومد گفت چون این محیط خالیه، هیچ چیزی روش نصب نیست، برای اینکه بیایی با زبان‌های مختلف روی این محیط کد بنویسی، باید بیایی افزونه اون زبان رو نصب کنی. افزونه برای چیه؟ یه اکستنشنی میام نصب میکنم فقط برای اینکه پیکربندی این وی اس کد رو انجام بده، برای اینکه من بتونم کدهای پایتون رو داخل این وی اس کد بنویسم. یعنی این افزونه هیچ ربطی به این پایتونه نداره. انگار دارم فقط وی اس کد رو یک بار تنظیم میکنم که قابلیت نوشتن کدهای پایتون داخلش داشته باشم. میاد اینجا انتا آپشن داره، همه‌شو توضیح میدم تقریبا. یکی از آپشن‌ها چیه؟ اکستنشن یا افزونا. با کنترل پلاس این محیط بزرگ میشه، با کنترل ماینس چی میشه؟ کوچیک میشه. کنترل پلاس میزنم، میام روی اکستنشن. چی تایپ میکنم؟ پایتون. میخوام اون
پیکربندی اولیه رو انجام بدم. اولین گزینه‌ای که براتون میاره پیک مایکروسافت رو هم داره. چند میلیون بار نصب شده؟ 122 میلیون بار نصب شده این اپلیکیشن. درسته؟ روش کلیک میکنید، برای شما اینجا اینستال میاره، روی اینستال میزنید. کمتر از 1 دقیقه طول میکشه نصب بشه. وقتی نصب شد دیگه کار تمومه. یعنی دیگه وی اس کد شما آماده است تا کدهای پایتون رو داخلش بنویسیم. فقط گفتم قبلش بعد اون مترجم پایتون رو نصب داشته باشید. این رو نصب میکنید. این فقط چند بار نصب میشه؟ یه بار. دیگه اینطوری نیست هر بار باز کنی دوباره بری نصب کنی. نه، تمام شد. الان یعنی این محیطی که من داخلش هستم آماده است تا من بتونم کد پایتون رو داخلش بنویسم. این تا آپشن این کنار داره. آپشن اکستنشن رو فهمیدیم. یه سری اپشن ها نصب میکنیم امروز. یه گزینه است مثل دیباگ، جلوتر راجع بهش صحبت میکنم. یه گزینه است مثل سورس کنترل، تو این دوره نه، توی دوره بعدی شاید یه ساعتی راجع بهش صحبت کردم. یه گزینه داره مثل سرچ، کاری ندارم. این گزینه اکسپلورر رو الان کار دارم. میگه لطفاً بیا اون فولدر کاریت رو باز کن. اوپن فولدر. یا از اینجا میتونی اوپن فولدر رو انتخاب کنی یا بیای روی فایل از اینجا اوپن فولدر رو انتخاب کنی. فرقی نداره عزیز. من برای اینکه بیام با وی اس کد کار کنم این رو بگیرم بکشم این کنار. دوستان مجازی رو ببینیم. من میام روی اوپن فولدر میزنم. بعد فولدر کاریم رو انتخاب کنم دیگه. فولدر کاری من الان کجاست؟ روی دسکتاپ بود. سشن 0 2 و چی؟ سورس. روی سلکت فولدر میزنم. میره میاد. الان همین فایلامو دارم این کنار میگیرم. دیگه مثل آیدیالی نیست که هر بار بریم روی اوپن بگیم تو رو خدا باز شو کار دارم. درسته؟ همه این فایلای اون فولدر کاری من این کنار هست. این تیکر رو بزنید و روی تراس بزنید. خب این فولدر کاری من. ببینید الان خیلی راحت میتونم بین کدها جابجا شه. مشکلی دارم؟ همه یه جاست. دیگه 2 ساعت نیاز نیست برم روی فایل مثل آیدیالی بگم اوپن کن، اینو اوپن کن، دوباره برم یکی دیگه رو بخوام اوپن کنم فایل یکی دیگه رو. همه اطلاعات اون فولدر رو برام میاره. کدوم فولدر؟ دقیقاً فولدری که اینجا روی دسکتاپ بود. چی؟ سشن 02 سورس اینجا. این فولدر است. من هر تغییر اینجا بدم تو این فولدر اعمال میشه. ببینید میخوام یه فایل جدید بسازم. اینجا رو میبینید یه آپشن داره نیو فایل. روش کلیک میکنم. سشن شماره 0 2 اگزمپل 0 8.py فقط اینجا خودت باید بنویسی ها. حواست بشه. اینتر زدم. اینجا ایجاد شد. میام اینجا هم چی شد؟ ایجاد شد. کجا تغییر؟ .py که داشت همش. این یه آره خودشون داشت. این یه دونه آخری اگر پی وای نذاری فایل تکست در نظر میگیره. نکته بعدی میخوام فولدر بسازم. این نیو فایل بود. این چیه؟ نیو فولدره. فولدر رو میذارم اسمش چی؟ تست. واقعا اینورم یه فولدر به اسم تست ایجاد میشه. از اینور پاک کنم اونورم چی میشه؟ اونورم پاک میشه. حالا میبینیم. هنوز شورتکات تعریف نکردم براش. خود شورتکات نداره. خب تعریف میکنم. پس من الان دارم با یه محیطی کار میکنم که دیگه اجزا جدا از هم نیست. همه چیز یه جاست برای من. و خیلی راحت‌تر میتونم واقعا بین فایل رو جابجا بشم الان. درسته؟ اما بریم یه برنامه‌ای که قبلا نوشتیم رو اجرا کنیم. ببینیم برای اجرا شدن باید چیکار کنیم. صفحه رو باز کنم. میاد روی ران یه گزینه داره ران بدون دیباگ یا کنترل F5 روش کلیک میکنم برنامه رو اجرا میکنه. میگه میخوای با چی اجرا کنی؟ میگم پایتون دیباگر. خروجی از این به بعد کجاست؟ این پایینه. اوکی. باز همه چیز یه جاست. جدا از هم نیست. اما بریم یکم کار تمیزتر با این محیط رو یاد بگیریم. چیزایی که دارم بهتون میگم سلیقه منه. الزام نداره شما هم چنین سلیقه‌ای داشته باشید. درسته؟ خودش هم میشه ایجاد کرد. میبینیم. بله. همه خوش سلیقه نیستن. درسته؟ اینجا رو ببینید. میام روی اپسونا. اولین چیزی که مهمه این محیط برای من جذابه اینی که این محیط قابلیتی کاستومایز سازی داره. میام اینجا می‌نویسم تم. این تا تم برام میاره. یکی از تمایی که نصب میکنم این تم متریال تمه. روش کلیک میکنم. رفت برای نصب. این متریال تم آیکون رو هم کلیک میکنم رفت برای نصب.
این دوتا رو نصب کردم، همشون تما، میخواید یه نگاهی بهشون بندازید. خب تم باعث میشه من رنگ و لعاب این صفحه رو تغییر بدم. یعنی من شاید دوست نداشته باشم با این محیط کار کنم. ببینید شما شاید دوست داشته باشید دو صفحه سفید کار کنید، یا من یه تم دیگه دوست دارم. من این تم رو دوست دارم، واقعیتش روش کلیک میکنم. عزیزان بیاید روی تمه، اینجا خودش وقتی نصب شد یه ست کالر تم داره، روش کلیک میکنید. من این تم رو دوست دارم، رنگ و لعابش برام جذاب. اگر خواستید با این متریال تم کار کنید روش کلیک میکنید، ست کالر تم داره براتون میاره، با حراکی جابجا میشید، اون تم مورد نظر خودتون انتخاب میکنید. من دوست دارم تمم این باشه. آیکونا رنگ و لعابش رو میبینید، رنگ باش پریده است. میام اینجا روی متریال تم آیکون کلیک میکنم، روی این کلیک میکنم، میام روی آیکونای لایت، بریم ببینیم رنگ و لعاب چی شد، عوض شد. میخوام بگم اینا کاستومایز دیگه ها، یعنی من میتونم محیطی که دارم باش کار میکنم رو با به میل خودم در بیارم. صفحه رو بزرگ کنم، اینو ببندم. عزیزان من دوست ندارم این بالا رو ببینم، چون میدونم ران با چی بود، کنترل F5. من اصلا دوست ندارم با این موسه کار کنم واقعیتش. خب کم کم موسه رو میندازیم دور. میام اینجا روش کلیک میکنم، میگم آقا منوبار رو بردار، حتی اینم بردار، حتی این بالا هم بردار، تمام. حتی میخوام اینم بردارم، کلیک راست میکنم، تیک ران و دیباگ رو هم بردار. حتی من دوست ندارم این کنار رو ببینم، این آپشن ها. با کنترل بی میره، مثل بهار کنترل بی میاد، میبینید. من دوست ندارم کد رو ببینم، خواستم کنترل بی میزنم بیاد. من دوست ندارم حتی این اکتیویتی بار رو ببینم، فقط قبلش میخوام یه کاری انجام بدم. ببینید من 2 ساعت بعد این موز رو از اینجا بگیرم بیارم اینجا کلیک کنم تا یه نیو فایل ایجاد بشه. نمیشه با کیبورد این کار رو انجام داد. یه شورتکات براش تعریف کنیم ها. میام اینجا روی تنظیمات، یه گزینه داره به اسم کیبورد شورتکات، روش کلیک میکنید، مینویسم نیو فایل. نیو فایلی که توی کجاست؟ توی اکسپلورر. کلیک میکنم، مینویسم کنترل ان، باز میخوام اسکیپ، کنترل ان، اینتر، تموم شد. کنترل ام بزنم فایل اونجا میسازه. میخوام نیو فولدر 2 ساعت نیام اینجا با این ایجاد کنم، می‌نویسم چی؟ نیو فولدر، اکسپلورر نیو فولدر، کنترل شیفت ان رو میذارم برای نیو فولدر، کنترل شیفت ان نیو فولدر ساخت. من حتی دوست ندارم این محیط کنار رو ببینم، میخوام بره برای من. میام اینجا توی کیبورد شورتکات یه گزینه هست به اسم تاگل اکتیویتی بار ویزیبیلیتی، این رو میذارم کنترل شیفت بی، کنترل شیفت بی میذارم بره. بخوام دوباره کنترل شیفت بزنم میاد. من دوست ندارم ببینمش واقعیتش. خب من دوست ندارم این آوتلاین رو ببینم، کلیک میکنم برمیدارم. تایملاین هم دوست ندارم ببینم، کلیک میکنم برمیدارم. حتی من دوست ندارم این استاتوس بار این پایین رو ببینم. خب اینو یه جور دیگه بهتون بگم. پس فهمیدید میتونید خیلی راحت شورتکات تعریف کنید براش. 2 تا حالت هست برای تنظیمات، یه حالتش تو این دوره میگم، یه حالت توی دوره بعد. کنترل شیفت پی رو میزنید، کنترل شیفت پی مثل پدرام یا پریا. اینجا چی می‌نویسید؟ تاگل کن برای من استاتوس بار. رفت. بخوام دوباره بیاد کنترل شیفت پی، دوباره میگم تاگلش کن بیاد. من دوست ندارم ببینم، تاگل میکنم بره. کنترل بی هم میزنم، F11 هم میزنم، فقط همین رو ببینم. چیز دیگه نیاز دارم؟ این سلیقه منه، درسته؟ الزام نیست که سلیقه شما هم باشه. کنترل بی میزنم، سورس ها رو میبینم، کنترل بی میزنم میره، فایل ها رو دارم میبینم، میخوام اجرا کنم کنترل F5 میزنم. دیگه با این موسی کمتر کار دارم. حتی بریم یه چیزی رو ببینیم. میخوام یه سشن 02 اگزمپل 02 اگزمپل 09.py. ببینید حتی من دوست ندارم 2 تا تب ببینم. کنترل شیفت پی رو میزنم، می‌نویسم تب بار شو سینگل تب بار، فقط یه تب در آن بود نشون. میخوام بین فایل‌ها جابجا بشم، با کنترل پی نیازی نیست 2 ساعت با این موس برم جابجا بشم. با کنترل پی خیلی راحت میتونم بین فایل‌ها چیکار کنم؟ جابجا بشم. این چیزا رو دارم بهتون میگم، این سلیقه منه. من یه تایم زیادی پشت این سیستم هستم دیگه، درسته؟
انگار با این سیستم از عزیزانمون بیشتر وقت میگذرونیم. درست میگم؟ پس باید یه محیطی باشه که برای من نوعی جذاب باشه، خسته کننده نباشه، حس خوبی ازش بگیرم حداقل وقتی دارم کار میکنم. اجرا کنم کنترل F5 میام اینجا اجرا، خروجی دارم اون پایین میبینم. وقتی میخواد این صفحه پایین بره کنترل بک تیک بالای تب یه علامت مده، کنترل بک تیک میره، کنترل بک تیک میاد، کنترل بک تیک میره، کنترل بک تیک میاد. ببینید همه چیز تو یه محیطه برای من، چند تا محیط جدا نیست. از اینجا بعد چه محیطی میریم؟ VS Code. درسته خانم یداللهی؟ خیلی جذاب‌تر شد. کنترل پلاس فونتو بزرگ میکنه، کنترل ماینس کوچیک میکنه. میخوام کامنت کنم. نیازی 2 ساعت عزیزان برای کپی یه خط نیازی 2 ساعت یه خط رو بگیری، نصف اوقات میره بالا، نصف اوقات میاد پایین. هر جای خط باشی، اول خط، آخر خط، وسط خط، کنترل C کل خط رو چیکار میکنه؟ کپی میکنه. کنترل C میام اینجا، کنترل V. هر جای خط باشی کنترل X کل خط رو کات میکنه. میخوام کامنت کنم، 2 ساعت نیازی است بیاید اول خط یه شارپ بذارید، کنترل اسلش کامنت میکنه، کنترل اسلش آن کامنت میکنه. اوکی؟ کم کم راه میافتید. خب تو این محیط بعد ویدیوی امروز رو ببینید من چی من برام جذابه، من برام مهمه. این صرفاً دارم میگم سلیقه است. من برام مهمه وقتی دارم با یه محیط کار میکنم چیز دیگه یا نبینم، تمرکزم فقط رو اون محیط باشه. شما شاید بگید میسم من میخوام همه اینا باشه. میگم مشکلی نیست، این سلیقه منه. خب همه این کامندو برای مک هم هست دیگه. توی مک هم میتونید چی تنظیم کنید خانم آقای گلزاده؟ شورتکات تنظیم کنید. خب اما برام یکم کد بنویسم. درسته؟ اگزمپل شماره 0.8 بسیار آپشن داره، در طول دوره هی بهتون توضیح میدم که براتون جذاب‌تر باشه. این کنار رو میبینید یه چیز داره به اسم مینی مپ، بسیار آپشن جذابیه. نیازی نیست 2 ساعت به این کنار نصف اوقات میفته این ور اون ور. اینجا کلیک میکنید خیلی راحت میتونید بین کد جابجاش. مینی مپ. اما برنامه قبلی که نوشتیم یادتون هست، اگزمپل شماره 6 فکر کنم بود، این بود. این رنگ و لعابش هم جذاب‌تر از اون محیط زمخت آیدیالی. من میخوام بیام یه توضیح میدم میریم به سرعت میاد. خب توی این برنامه‌ای که اومدیم نوشتیم برنامه بسیار خوبه، فقط یه مشکلی داره. خروجی میخوام بگیرم کنترل F5 دارم میبینم دیگه واقعا پایین داره خروجی بهم نشون میده. کنترل بک تیک میزنم بره. خب برنامه من خوبه، داره داده ها رو نمایش میده، فقط یه مشکلی داره. داده های برنامه من استاتیک یا ثابتن. من میخوام داده رو از کجا بگیرم؟ از کاربر بگیرم. یعنی برنامه رو که اجرا کردم برنامه بیاد برام بنویسه لطفاً یه عدد وارد کن. عدد وارد کردم بگه لطفاً یه عدد دیگه وارد کن. عدد رو وارد کردم بعد بگیره این عملیات رو انجام بده. یعنی میخوام داده هام داینامیک باشه، ثابت نباشه. میخوام یه استراحت کنیم برگردیم ببینیم چیکار کنیم. خسته نباشید.